5 چیز که زنا از مردا میخوان. یه زن همیشه دقیق تر از اونیه که نشون میده. خواسته هاش رو رک نمیگه، ولی اگر خوب نگاه کنی تو رفتاراش داد میزنه. به نظرت یه زن واقعا از یک مرد چی میخواد؟ سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. اگر تا حالا ساب و لایک و زنگوله رو نزدی، احتمالاً بعد از این ویدیو هیچ وقت همدیگر رو نمیبینیم. اما اگر ساب کردی، لایک و زنگوله رو هم بزنی، بهت تبریک میگم، تو در مسیر رشد هستی. ببین، وقتی پای زنا وسطه، خیلی ها فکر میکنن فقط کافیه یکم مهربون باشن یا پول خرج بکنن و تمام. ولی واقعیت خیلی عمیق‌تر از ایناست. یکی از دوستانمون میگفت من فکر میکردم اگر همه خرجا رو بدم و همه جا باهاش باشم، دیگه همه چی رو روال پیش میره. ولی چند ماه نگذشت که اون خانم کم کم فاصله گرفت و بعدش هم رفت. چرا؟ چون زنها یه سری خواسته احساسی، روانی و رفتاری دارن که اگر بهش نرسی احساس میکنه تنهاست، درک نشده یا مهم نیست. تو این ویدیو میخوام 5 تا چیز رو برات بگم که یک زن واقعا از مردش میخواد. نه چیزای سطحی که تو فضای مجازی میگن، نه شعارهایی که تو کتابا نوشته. اینا چیزاییه که تو دل رابطه، تو واقعیت، وقتی روزا سخت میشن یا خیلی وقتی اوضاع خوبه، یه زن ازت انتظار داره. من این چیزا رو نه فقط تو تجربه خودم، بلکه از دل مشاوره های متعدد دیدم، شنیدم و لمسشون کردم. یه خانمی تو مشاوره میگفت من فقط میخوام وقتی باهاش حرف میزنم نگاهش به من باشه، همین. نه اینکه گوشی دستشه یا حواسش جای دیگه است. این حرف ساده است ولی معنای بسیار سنگینی پشتشه. اولین چیزی که یه زن از مردش میخواد احساس امنیته. خیلیا وقتی اسم امنیت میاد فقط یاد پول یا یه خونه امن میافتن. آره، اونم بخشی از ماجراست، ولی بخش اصلی امنیت اینه که توی دل زن شکل میگیره وقتی کنار توه. یعنی چی؟ یعنی وقتی یه زن بدونه که میتونه با خیال راحت خودش باشه، نترسه از قضاوت، نترسه از ترک شدن، نترسه از اینکه اگر یه روز حالش بد شد تو بذاری بری. یکی از دوستامون میگفت من همیشه میترسم ناراحتیمو بگم چون میترسم ازم دور بشه. این یعنی اون زن امنیت نداره. تو اگر بخوای مردی باشی که زنت بتونه روش حساب کنه، باید بتونی این حسو بهش بدی که کنارش میمونی، باهاشی، حتی وقتی اوضاع خوب نیست. امنیت یعنی وقتاییه که همه چیز به هم ریخته، تو محکم و آروم باشی. یا آقایی تو مشاوره میگفت وقتی حالش خوب نیست نمیدونم چه کار کنم، میترسم ناراحت ترش کنم، پس سکوت میکنم. من بهش گفتم سکوت توی ذهن یک زن مثل یک طوفان تفسیر میشه. فکر میکنه سرد شدی، فکر میکنه مهم نیست، فکر میکنه تنها شده. راهکارش چیه؟ حرف بزن، بگو نمیدونی چی بگی، ولی بگو نمیخوای قضاوتش کنی، فقط میخوای کنارش باشی. همینه که امنیت رو بهش میده. و مهمتر از همه تعهده. اگر قرار رابطت رو رسمی کنی، نترس، نذار زنه بمونه تو بلا تکلیفی. خیلی وقتا بی تعهدی مردا باعث میشه زن تو رابطه سرد بشه، حتی اگر هنوز عاشق باشه.
چون حس میکنه تو نمیخوای بمونی، فقط دنبال یه همراهی موقتی. پس مرد باش و اگر جدی هستی تعهد نشون بده. قبل از ادامه ویدیو اجازه بدید پلیلیست شناخت زنان رو به شما معرفی کنم. ویدیوهای خوبی رو گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان همین ویدیو براتون گذاشتم و همینطور در قسمت دیسکریپشن لینک رو براتون اونجا هم گذاشتم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. دومین چیزی که یه زن میخواد ارتباطه. ببین خیلی ساده است. یه زن اگر نتونه با مردش حرف بزنه یه جوری از درون میمیره. یعنی چی؟ یعنی باید بلد باشی گوش بدی، اونم با دقت، نه اینکه فقط سرتو اینطوری تکون بدی بگی باید سوال بپرسی، باید بازخورد بدی، باید بفهمی چی میگه. خیلی از زنا میگن من براش یه چیزی رو تعریف میکنم ولی انگار اصلا نمیشنوه و این فاجعه است. زن وقتی میبینه نمیشنوی فکر میکنه براش اهمیتی نداری. از اون طرف تو هم باید بتونی حرف بزنی، احساساتتو بگی، نیازاتو بگی. یکی از آقایون تو مشاوره میگفت من فکر میکردم مرد نباید ضعفاشو بگه، واسه همین همیشه ساکتم. من بهش گفتم دقیقاً به خاطر همینه که رابطت مشکل داره، چون زن تو رو آدم آهنی نمیخواد، آدم واقعی میخواد، با احساس، با حرف، با صدا. پس سعی نکن همیشه قوی به نظر بیای، سعی کن واقعی باشی. حالا راهکارش چیه؟ تمرین ارتباط. با نوشتن شروع کن. یه بار حست رو بنویس و بهش بده، بعد کم کم حضوری بگو یا حتی یک پیام صوتی. فقط بگو، نذار که اون لحظه ساکت بینتون بگذره. سومین چیز صبوریه. ببین زندگی همیشه گل و بوته نیست. گاهی اعصابت خورده، گاهی خسته‌ای، گاهی همسرت یه کارایی میکنه که اعصابتو داغون میکنه. ولی مرد واقعی کسیه که تو دل سختی صبوری میکنه، نه اینکه ساکت بمونه. صبوری یعنی اینکه بتونی با آرامش واکنش نشون بدی، بتونی بدون داد و زدن حرف بزنی. مخصوصا توی رابطه جنسی صبوری خیلی مهمه. خیلی از خانم‌ها میگن اون فقط به خودش فکر میکنه، حوصله نداره، من آماده میشم، فقط میخواد کارشو بکنه و تمام. این یعنی تو اصلا اون رابطه رو نمیفهمی. رابطه جنسی واقعی باید با احساس، صبوری و توجه باشه. اگر صبر نداشته باشی زن کم کم از تو فاصله میگیره، حتی اگر به زبون نیاره. حالا راهکارش چیه؟ یاد بگیر از مسیر لذت ببری، نه فقط از نتیجه. یاد بگیر براش وقت بذاری بدون عجله و تو بقیه زندگی هم همینطور. چهارمین چیزی که یه زن میخواد رهبریه، نه دیکتاتوری، نه زورگویی، نه کنترلگری. رهبری یعنی بتونی مسئول باشی، بتونی مسیر رو هدایت بکنی، بتونی قاطع باشی. خیلی از زنها میگن ازش پرسیدم چه کار کنیم، گفت هر چی تو بگی. و این برای یه زن ناامید کننده است، چون فکر میکنه مردش بلد نیست زندگی کنه. رهبری یعنی بتونی تصمیم بگیری ولی مشورت هم بکنی. یعنی وقتی لازمه پیشنهاد بدی، راهکار بدی، جلو بری، نه اینکه بنشینی و ببینی اون چی میگه و بعدش هم هیچی. یکی از خانوما تو مشاوره گفت همیشه من باید راهو مشخص کنم، اون فقط دنبالم میاد. این خسته کننده است. زن به مردی نیاز داره که بتونه بهش تکیه کنه. حالا راهکارش چیه؟
روی اعتماد به نفس و قدرت تصمیم گیریت کار کن. حتی اگر اشتباه کردی، مهم اینه که داری تلاش میکنی، مسئول باشی. قبل از ادامه ویدیو اجازه بدید پلیلیست شناخت مردان رو به شما معرفی کنم. ویدیوهای خوبی گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. و اما پنجمین چیز، حضور. یعنی چی؟ یعنی اینکه باشی با تمام وجودت، نه فقط جسمت، بلکه فکرت، قلبت، حواست، توجهت. یعنی وقتی باهاشی واقعاً باهاش باشی. گوشی رو زمین بذار و توی چشماش نگاه بکنی، بهش لبخند بزنی، ازش بپرسی حالش چطوره، یک آغوش ساده بگیریش. همینا معجزه میکنه. یه خانومی میگفت اون همیشه خونه است ولی انگار نیست، چون حضورش فقط فیزیکی بوده نه واقعی. حالا راهکارش چیه؟ تایم مشخصی رو فقط برای بودن باهاش بذار. حتی روزی نیم ساعت فقط باهاش حرف بزن، راه برو، قهوه بخور، تلویزیون ببین. اینا ریزکارای بزرگیه که زنا ازش لذت میبرن و ازت میخوان ولی به زبون نمیارن. خب حالا جمع‌بندی کنیم. زنا ازت امنیت، ارتباط، صبوری، رهبری و حضور فعال رو میخوان. اگه اینا رو داشته باشی نه تنها رابطت سالم میمونه بلکه رشد هم میکنه. اما اگر اینا رو نادیده بگیری، حتی اگر عاشق هم باشین، رابطتون دچار فرسودگی میشه. و بدون هیچ کس کامل نیست، ولی اگه بخوای میتونی روی خودت کار کنی و بهتر بشی و مردی بشی که نه تنها زن زندگیت بهت افتخار بکنه بلکه خودت هم از خودت راضی باشی. اگر این ویدیو برات مفید بود، ساب و زنگوله رو بزن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی، چون قراره بیشتر درباره رابطه سالم و موفقیت توی زندگی عاطفی حرف بزنیم. و یه لطفی هم بکن، برام یک پیام قشنگ بذار که بدونم تو این مسیر با منی، چون اینجا فقط آموزش نیست، یه سفر برای رشد و بهتر شدنه.